محمد اقبال کبیری دیگر کرامک گرد و بر کنت بجیق دوام گپ من الان گوش بکن. من درباره هر دوی تو یک بار دیگر گپ بزنم که ملت تاجیک بشناسه که تو هر کی هستی. دوستان متوجه میشن. معذرت میخوام دوستان برای اینکه بعضی وقتا استغفرالله این غضب این چیزا ما البته گفتیم از شیطان است استغفرالله، اما گفتیم من میخواستم این درد دلم اظهار بکنم برای دوستا. موضوع کبیری که افشا شده است، یعنی که وقتی که کبیری را از تاجیکستان راندن در حساب بانکش، من چخیل که میفهمم 10 میلیون پول داشت و ثروت داشت، بازارا، باغزارا، کشتزارا. می 4 برادر گفتیم که تا سازشنامه ملی اونا کبیری لیفچک فروشک در بازار چرکیز به مسکو بود و ناگهان میلیون ها به این خانواده می آید. برادرها، جیانا همه در اروپا معیشت، همه نوشتن شکایت بالای ساجده میرزا، بالای عبدالسلام عادی نژاد، بالای کلی تاجیکای برجسته که اینا رو ترساندگی و اینا. الان گفتم من قبلا فکر میکردم برای چی میرزای سلیم ایوبزاد میترسه از اینا، برای اینکه سلیم ایوبزاد بیچاره هم میترسه که اینا شکایت نفرستن، چون اینا ساجده میرزا را با شکایت های خودشان بالاخره دور انداختن. استغفرالله. این آدما رو ببینید، کار آدما همینه دیگه، چیز اینا نمیفهمن. اینا دزدیره، خیانت، دیگه هیچ چیز اینا نمیفهمن. اینا جاهل هستن، اینا خدا بخبر هستن. استغفرالله. یعنی گپ بالای چی است دوست عزیز؟ گپ بالای آن است که محیدین کبیری خودش و اولادش که یک آدمای بیچاره، آدمای حلال بودند، همه را ثروتمند میلیونر کرد. یعنی این جیانش، دودرزادش، یک رقم دیگر را به من گفت که 140 میلیون. استغفر الله استغفر. 140 میلیون برای دو کس من نفهمیدم. همین 10 میلیون من چقدر که میفهمم در حساب بانکی بود که گفتیم در همون تاجیکستان ماند و خانواده اون دزدای دیگر اون همش غارت کردن و باز 140 که ثروت ها خیلی زیاد بود. بگذار گفتیم این در تاجیکستان قشاق تجارت میگن. تجارت چه بجا؟ تجارت این چیزی هست که هیچ چیز تولید نمیکنه. تجارت یک چیز میگیری میفروشی. اگر تو یک آدم زورآور باشی، اگر تو نزدیک به خانواده باشی، تو میتونی چیزهای ارزان بخری، آدما رو ازش شکایت بکنی، آدما رو بترسانی، چیزهای ارزان بخری بفروشی، معیشت بکنی. یعنی که این یک تجارت. دومش البته گفتیم ما چه که میبینیم آدمی که پول دوست داره و اون میلیون هایی که عربا و ایرانی ها میدادن به خاطر برای مسلمان های تاجیکستان که اسلام در تاجیکستان کشته نشود و این چیزا می آید. یعنی بگذار خدا خودش قضاوت بکنه بالای این چیزا. این چیزای حرامه که این کل اولاد به شکم خودشان، به شکم دخترچه هاشون، پسرچه هاشون، نبیرچه هاشون اینا خوراندن. خداوند خودش روز اینا رو، روز رستاخیز، روز حساب کتاب می آید. اینا بگذار. گپ بالا اینجا چیه بچه عزیز؟ وقتی که این دادرزادش میگه از 2000 تا 2008 بازارها رو خریدن، کشتزار و باغزار، این چقدر چیزا رو خریدن ها؟ یعنی کبیری مشغولی، شدیدا مشغولی جمع کردن پول بود و بعد وقتی که رهبر حزب نسل اسلامی شد این باغزارا. یعنی که ببینید بچه عزیز، وقتی که تو بیزنس داری، وقتی که تو باغ داری، وقتی که کشتزار داری، اونجا اون چیزا باید کار بکنه. یعنی که تو باید مشغول باشی. همین الحمدلله بچه عزیز، الحمدلله خداوند بزرگ است. خداوند برای نزدیک کردن مرا به خودش، مرا از دانشگاه بیرون کشید. فرزندام از دست من دور انداخت و من بالاخره آمدم نزد خداوند. این وقت میخواهد،
این تمرکز میخواهد و توجه میخواهد و آرامی را میخواهد که تو بشینی خداوند بشناسی. و وقتی که گفتیم حداقل اگر یک بیزنس بزرگ داشته باشی، تو نمیتونی پره خودت به اسلام بزنی. برای اینکه دوستای عزیز، برای رهبر مسلمان شدن تو باید حلال باشی، تو باید خدا را بشناسی، تو باید تقوا داشته باشی، تو باید پرهیزگار باشی. و برای این حتی اگر یک بیزنس داشتی، تو باید اون بیزنس فراموش بکنی. و وقتی که من امروز میبینم، من قبلا گفته بودم که من میترسیدم همه را به زبان بیارم که کبیری کلا خدا به خبر است از من. نطق او میفهمی که او هیچ چیز را نمیفهمه، او خدا را نشناخته، او علم ندانسته، او هیچ چیز نفهمیده، اما او عادت کرده که همه بلیگوی او هستند. باید که در تاجیکستان ما وقتی که ثروتمند شدی همه بلیگو میشن. تو میتونی بیایی چیزای کلا احمقانه رو بگویی، همه میگن استاد بارک الله ملدیس. یعنی گفتیم دوستای عزیز، کبیری هیچگاه وقت نداشت اسلام بفهمه. وقتی که او رهبر حزب شد، اون هیچگاه وقت نداشت بالای مسلمان ها فکر بکنه. برای آنکه در اون شرایط تاجیکستان برقرار نگه داشتن اسلام، حفظ کردن اسلام، حفظ کردن علماهای بهترین، این چرا میخواد؟ این میخواست که شخصی باید ثروتش فراموش بکنه، خانوادهش فراموش بکنه، بیایه بالای مسلمان ها که 10 میلیون مسلمان ها در پشت اویه. او باید نماز زیاد بخونه، او باید راه حلی، راه نجات اسلام و ملت مسلمان او باید پیدا بکند. برای این تو باید که وقت داشته باشی، برای اینکه تو باید بیشتر نماز خوانی و خودت پاکتر بکنی که علم به تو بیاید. تو باید مراجعه بکنی به خداوند. این آقای کبیری کی وقت داشت برای آموختن، برای نزدیک شدن، برای فهمیدن، و ایره ماندن بالای مسلمانای تاجیکستان. امروز وقتی که ما گپ میزنیم که گفتیم این 10 میلیون دلاری که طولی یک گفتیم یک چند سال اهل خانواده جمع کردن و اینا میگن گفتیم خیلی فرق نداره، اگر تو 10 میلیون، خانواده کبیری 10 میلیارد داره، این هم دزدی است، اون هم دزدی است، این هم حرام است، اون هم حرام است. اگر تو حتی 1 دلار میدزدیدی از روی قوانین شرعی، دست تو باید قطع میشد کبیری. و این آدمی که گفتیم رهبر مسلمان ها، این آدمی که میگفت، این آدمی که ما میدیدیم که این هیچ چیز نمیفهمید، یگانه چیزی که یگانه غمی او بالای ثروت او، بالای اولادش بود. و این آدمی که با روسا همکاری کرد، مزدور روسا شد، همه چیز فروخت، همه چیز. این اگر نهضت اسلامی، اگر نوری و کبیری نمی بود، روسا نمیتونستن هیچگاه اسلام بشکنن. برای اینکه اگر بجای اینا یک آدم حلال می بود، خداشناس، خدا ترس می بود، اونا نمیتونستن بشکنن. اینا سبب شدن، اینا همه چیز میدانستن، اینا همه آدم فروختن، مردان میدان بهترین اینو آوردن فروختن. و بعد وقتی که همه چیز تمام شد، خود اینا را یعلگت زدن، فرستادن به کشورهای کفری. این است که گفتیم این مهم است دوستای عزیز که این آدما کبیری همچون رهبر مسلمانان، همچون امیر مسلمان تاجیکستان، مهم است که این حلال، مهم است که ما امروز حلال باشه، مهم است که امروز رهبرایی که رهبر مخالفت هستند اینا